مردیم؟ مگه زنده هم اینجا میاد؟ نه. ما ایران اومدیم، حساب پساب نداریم و ما شوخی نکنم. چی شد چپ کردیم؟ راست نشد. جان فرمان راست نشد چپ کردیم. از ایران دارین میان دیگه؟ راحت شدی. از چی؟ گرونی، تورم، استرس، گرما، قطعی برق. تو جهنم خب برق قطع نمیشه. نه اصلا اینجا برق نیست. خب خدا رو شکر. تقریبا همه گناه ها رو انجام دادیم. خدا رو شکر. چرا؟ اجاره نشین بودی؟ نه. میفهمی سر سال پول پیش 2 برابر بشه یعنی چی؟ نه. میفهمی بچت به دنیا بیاد پول نداشته باشی ببریش دکتر یعنی چی؟ نه. میفهمی با پول بنز سوار پراید بشی یعنی چی؟ نه. میفهمی دکترات بگیری بر راننده اسنپ بشی یعنی چی؟ نه. پلوبت ببند عزیز. یعنی ایران خوب نیست؟ لوبت ببند. ایران یه دونه است، بهترین کشور، بهشت تا بهشت. خب پس چی میگی؟ پول داشته باشی بهشته، جیبت خالی باشه برادر بهش میش کنسله. والا ما دوست نداشتیم دوزی کنیم. به خدا چیز خاصی خود ندوزیدیم. 3-4 تا پیرزن دوزیدیم که نیم ساعت بیشتر زنده نموندن. یعنی ما نیم ساعت زودتر اسرائیل رسیدیم. سرقت هم داشتیم. سرقت 4 تا صندوق صدقه زدیم دیگه. اینا حقمونه. صدقه مال ما بدبخت بیچاره است دیگه. منطقیه. همون اول بهش دم در به ما جا بودی بس برادر. بابا خودمون زکریا پیدا میکنیم. زیاده روی نکنینا. نه خیالت راحت، ما یارانه بگیریم. هیچ موقع اوقات نداشتیم که بخوایم زیاده روی بکنیم. بفرمایید. نوکرتن زکای کوکی زکای.